اسباب این اسلام هراسی چی هست؟ چون مسلمان ها هر جا نمود دارن، هر جا مسلمان ها هر جایی که هستن یه مسجدی دارن. مسجدها رو حالا ببین، در حالا یک میتونه اینا یک مقدار مبالغه هم توش باشه، چون که وزیر اطلاعات نظام صهیونیستی در سال 2009 ایشون میگن که در سال 2009 یعنی 11 سال پیش یا 12 سال پیش، خب میگن که تعداد مسجدها در فرانسه، تنها در فرانسه تعداد مسجدها از کلیساها بیشتره و 1000 تا کلیسا هستند که به مسجد تحویل شدن. یعنی کلیسایی هست کسی نمیره عبادت بکنه، همون به اصطلاح کلیسادارا اومدن کرایه‌اش کردن، مسلمان‌ها کرایه گرفتن و خریدنش یا کرایه‌اش کردن و مسجد درست کردن. میگه که 30% از کودکان زیر 20 سال مسلمونن و در سال 2027 امکان اینی که 1/5 سکان فرانسه مسلمون باشن، احتمالات هست که 1/5 مسلمون باشن. و میگه که در خلال 39 سال آینده، یعنی در سال 2009 میگه که 39 سال آینده یعنی 2039 یا بله یا 2048 میگه که فرانسه جمهوری اسلامی فرانسه خواهد شد. در فرانسه 2300 تا مسجد هست و 7 میلیون مسلمون در اونجا زندگی میکنن. در گزارشی که وزارت کشور فرانسه منتشر کرده 3600 فرانسوی سالانه اسلام میارن. 3600 فرانسوی اسلام میارن. یعنی الان تصور کنید که تعداد، یعنی قضیه تعداد مهاجران خارجی مسلمون که اونجا هست نیست، اینه که اسلام جزئی از تار و پود خود جامعه کشورهای غربی شده. اینا میتونن مهاجران رو از کشورشون اخراج کنن، اما با خود مسلمان ها چیکار میکنن؟ مسلمان های خود کشورهاشون اینه که دیوونه شدن. افراطی های مثلا راستگرای غربی دیوونه شدن. این دیوونگی باعث شده که به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اهانت بکنن، فحش بدن، اسلام هراسی درست بکنن و فلان. نتیجهش همونطور که گفتم، نتیجهش اینه که به اصطلاح همه اموال و ثروت هایی که هزینه میکنن برمیگرده تو کله خودشون میخوره و افراد به سوی اسلام میان.